درود عزیزان دل دکتر شوبیر. در ویدیوی امروز من میخوام در مورد روش‌های موجود برای رفع افتادگی پلک صحبت کنم. دو دلید که جراحی کنید، بوتاکس تزریق کنید، لیفتینگ با نخ انجام بدید، ژل تزریق کنید یا هر چیز دیگه ای. در این ویدیو از درمان‌های تهاجمی گرفته تا غیر تهاجمی رو با هم بررسی میکنیم تا بفهمید دقیقاً کدومشون برای شما مناسب ترینه. اگر عضو چنل یوتیوب من نیستید حتما سابسکرایب کن و زنگوله کنارش رو هم روی اول قرار بده. اگر از این ویدیو خوشت اومد و برات مفید بودش حتما لایکش کن. آیا تا به حال به این فکر کردید که چه چیزی به ما کمک میکنه تا چشمانمون رو باز و بسته کنیم؟ حلقه ای از ماهیچه ها وجود دارن که چشم ها و پلک های ما رو احاطه کردن و به ما امکان باز و بسته کردن چشمانمون رو هدیه میدن. با این حال پلک ها به دلیل عواملی مثل روند پیری، مسائل ارثی و گاهی اوقات به دلیل عادتهای طولانی مدت و اشتباه شروع به افتادگی میکنه. این افتادگی پلک ماهیچه های چشم رو هم خسته میکنه و همین باعث بدتر شدن و شدیدتر شدن مشکل میشه. برای خانم ها آرایش کردن روی پلک ها سخت خواهد شد. سایه چشم یا خط چشم دیگه قابل مشاهده نخواهد بود. افتادگی پلک اغلب برای افرادی که نگران ظاهر خودشون هستن آزاردهنده است. اما افرادی هم هستن که افتادگی پلک شدیدی دارن تا حدی که جلوی دیدشون هم گرفته شده. پس شمایی که در دوران جوانیت هستی و نگران این مشکلی تا شمایی که 40 50 یا حتی بیشتر سن داری در این ویدیو گزینه برای درمان وجود خواهد داشت. روش شماره 1 بلافروپلاستی یا اساساً جراحی پلک. از بین تمام روش هایی که قرار در موردشون در این ویدیو بهتون بگم این یکی تهاجمی ترین روشه و تحت بی‌حسی موضعی انجام میشه. بلافروپلاستی شامل برداشتن پوست اضافه، چربی و حتی بافت عضلانی میشه. پس اگر شما فردی هستید که به دلیل افتادگی پلک مشکل بینایی هم پیدا کردید این شیوه برای شما مناسب تره و بیمه هم باید بخشی از عمل رو پوشش بده. مثل هر عمل جراحی خطرات احتمالی و عوارضی وجود دارن. شایع‌ترین عارضه این روش چین‌های ناهمواره، یعنی چین‌هایی که به طور نامناسب بیش از حد بالا یا پایین هستن و این عارضه در واقع با انجام جراحی دوم قابل اصلاحه که البته همش بستگی به جراحتون داره. بعد از عمل چه انتظاری میتونید داشته باشید؟ تقریباً همه افراد کمی ورم خواهند داشت که میزان این تورم در افراد مختلف متفاوته. جراح به شما توصیه میکنه که این موارد رو انجام بدید. برای 24 ساعت اول کمپرس سرد روی پلک ها قرار میدید. بعد از 24 ساعت اول شما یک دوره 24 ساعته دیگه خواهید داشت که هیچ کاری نیاز نیست انجام بدید. بعد از این 24 ساعت دوم 24 ساعت سوم باید از کمپرس گرم استفاده کنید. جراح شما هم باید براتون یک پماد چشمی تجویز کنه که تا 3 بار در روز به مدت 1 هفته روی محل برش میمالید. در 90% موارد تورمی که قرار تجربه کنید ظرف 4 یا 5 روز باید برطرف بشه. حدود 2 هفته بعد از عمل استراحت میکنید و در این مدت باید جراحتون جویای حالتون باشه و فیلدهای بیناییتون رو ارزیابی کنه. نتایجی که از بلافروپلاستی به دست میارید برای حدود 10 سال باقی میمونه. این روش برای افرادی که افتادگی پلک متوسط تا شدید دارن مناسبه. به خصوص اگر سردرد دارید و باز دید محیطیتون درگیره. برای افرادی که افتادگی پلک خفیف دارن یا فقط میخوان جوانسازی کنن آیا راه حل آسونتر و کم هزینه تر هم وجود داره؟ معلومه که داره. بریم سراغش. روش شماره 2 ترد لیفت. این چیه؟ این یک درمان غیر تهاجمیه که خیلی هم ساده است. تنها کاری که میکنه اینه که نخ زیر پوستتون گذاشته میشه که قابل حل هستن و نیاز به هیچ برشی نیستش. پس هیچ پوست، چربی یا ماهیچه‌ای نیاز نیست بریده بشه. این روش به طور موقت کار لیفت رو انجام میده و وجود این نخ‌ها باعث افزایش تولید کلاژن میشه. پس اینطور نیست که ناگهان یه شبه پوست شما سفت‌تر بشه. باید منتظر بشید تا الغای کلاژن اتفاق بیفته. پس با گذشت زمان شروع به دیدن پوست سفت‌تر خواهید کرد و بهبود استحکام پوست به طور تدریجی اتفاق خواهد افتاد.
لیفت با نخ یک روش بسیار کم خطره. زخم، کبودی و یا خونریزی وجود نداره. با این حال نتیجه‌ای که از لیفت با نخ به دست میارید تنها نزدیک به 1 میلیمتره. پس این بهترین گزینه برای افرادی که افتادگی پلک متوسط تا شدید دارن نیستش. این روش برای افرادی که افتادگی خفیف دارن و جوانتر هستن گزینه بهتریه. لیفت با نخ حدود 3 سال براتون ماندگاری خواهد داشت. انجام این روش خیلی سریعه و کمتر از 1 ساعت طول میکشه. 2 تا 3 روز برای بهبودی کامل زمان میدید و انتظار کمی تورم هم داشته باشید. روش شماره 3 لیزر. در حال حاضر این روش خیلی روش مطالعه صورت نگرفته و در مقایسه با بلفروپلاستی اصلا تهاجمی نیستش و نقش چشمگیری که بگیم وای چقدر عالی نخواهد داشت، اما قطعاً پلک بالایی رو سفت میکنه. این گزینه برای کسانی که افتادگی پلکاشون صرفاً به دلیل شل پوستی گزینه بهتریه. لیزر باعث تحریک تولید کلاژن در لایه‌های عمیق‌تر پوست میشه. بنابراین این فقط به صفر کردن پوست کمک میکنه و قرار نیست شما رو برگردونه به کیفیت پوستی سالهای قبلتون. در این روش خطر هایپرپیگمنتیشن بعد از التهاب وجود داره. پس قبل از عمل باید براتون هایدروکوینون، رتینول تریتینوئین تجویز بشه. در این روش ممکنه اشکالی شبه زخم روی پوستتون شکل بگیرن و بدتر از همه ممکنه اختلال در عملکرد پلکتون پیش بیاد. اینها خطرات نادر اما خب وجود دارن. من هم وظیفه خودم میدونم که بهتون همه چیز رو بگم. با روش لیزر ممکنه تا 6 ماه طول بکشه تا اثر بخشی رو ببینید، چون ورم خواهید داشت و مدت زیادی طول میکشه تا این ورم برطرف بشه. لیزر یک راه حل دائمی نیست، اما قطعاً میتونه ظاهر پلک بالا رو با صاف کردن بی‌نظمی‌های بافتی در اون ناحیه جوان‌تر کنه. روش شماره 4 دستگاه رادیو فرکانسی و اولتراپی. اینها گرما رو به لایه‌های پوستی عمیق‌تر میرسونن تا تولید کلاژن تحریک بشه و در نهایت این کار به صفر شدن پوست در اون ناحیه منجر خواهد شد. کل این پروسه حدود 15 دقیقه طول میکشه. نسبتاً هم بدون درده. از نظر من نتایج چشمگیری نداره، ولی اگر دچار افتادگی پلک خیلی خفیف هستید ممکنه این یک گزینه خوب برای شما باشه. شماره 5 بوتاکس. بوتاکس در واقع یک گزینه موقت ولی کاملا چشمگیر برای جوانسازی ظاهری افتادگی پلک. این روش به طور موقت کار لیفت رو انجام میده. بوتاکس با بالا بردن ابرو پلک بالاییتون رو میکشه به سمت بالا. این یک راه حل کوتاه مدت و کم خطره. نتایج بوتاکس تا 6 ماه دوام خواهند داشت و با از بین رفتن تدریجی اثرات نوروتاکسین عضلات ابرو قدرت خودشون رو مجدداً به دست میارن و روز از نو روزی از نو. ولی خب دوباره میتونید تزریق کنید. روش شماره 6 و آخری فیلر. این روش خیلی رایج شده و اون رو با نام تزریق فیلر یا ژل به پلک میشناسیم. بهترین فیلرها در حال حاضر بالترو و رستلین هستن. اینها محصولات برگشت پذیری هستند که از ژل اسید هیالورونیک یعنی مولکول طبیعی که در پوسته ساخته شدن. هیالورونیک ظاهر پلکای افتاده رو بهبود میبخشه. همراهان عزیزم، این 6 روش تنها روش‌هایی هستن که تا به امروز روشون بررسی‌های لازم انجام شده و مورد تایید هستن. امیدوارم راهنمایی من بهتون کمک کرده باشه تا بسته به شرایطتون روشی رو برای جوانسازی و زیبایی پلکتون انتخاب کنید. سپاسگزارم که این ویدیو رو لایک کردید. حالا میتونید با ارسال لینک این ویدیو به دوست آشنایانتون بهشون نشون بدید که به فکر سلامتیشون هستید. همونطور که میبینید ویدیوهای دیگه ای هم هستن که میتونید به سادگی یک کلیک از مطالبشون بهره مند بشید. دوستتون دارم. مراقب هم دیگه باشید عزیزای دلم. بدرود.